در شبی تا ورودی گنگ بود با عکس کهکشان همرنگ. او به چشم کسی مگر میشد، نه بر روی کسی نگه سازد، نه ز کسی او را پناه سازد. عصرها در زمین هندوستان گشته جاری خم گوشگران. میرود سوی برق و سر خم، کوه دارد و دوش کوه علم. گفتم ای گنگ از چه خاموشی، از چه دریا صفت نمی جوشی؟ سر به صحرا نهاده چونی، یا که در غم شریک مجنونی؟ نفست از چه گرم و سوزان است، ریگ پیش دم تو بریان است. کو نسیم بهاری چمنت، زینت باغ لاله و سمنت؟ کو چمنزار سبزپوش تو، صوت مرغان پرخوشش تو؟ یا نهفته درون سینه مگر آرزو را چو دانه های گوهر؟ یا شریک به درد هموطنان، میخوری غم برای هندوستان؟ راز دل را نهان مکن از من، از برای ثواب او به سخن. آمدم من به نزد تو مهمان، از شکفته دیار تاجکان.